سلام. توی این ویدیو قراره با هم پایتون رو در قالب مثال یاد بگیریم و خب یکی از بهترین روش‌های یادگیری هم حل مسئله است. من نکات هر دستور رو به طور کامل براتون توضیح میدم و شما هم اگه میخواین میتونین ساختار هر کدو با سرچ گوگل یا سایتی که براتون این زیر گذاشتم، سایت WTRI School پیدا کنید. خب بهترین روش کدنویسی برای شروع کار الگوریتم نویسی، یعنی قبل از اینکه برین تو محیط کدنویسی و شروع به کدنویسی کنین، وقتی اون مسئله رو میخونین باید الگوریتم اون مسئله رو بنویسین. الگوریتم نویسی هم دو نوع داره، یکی آکادمیکه و یکی هم به زبون ساده خودتونه. هیچ فرقی هم بین این دوتا وجود نداره. با هر کدوم که راحت ترین میتونین از همون استفاده کنین. من براتون الگوریتم مسئله رو مینویسم، ولی به مرور زمان با حل هر مسئله و تکرار و تمرین زیاد دیگه نمیخواد الگوریتم برای خودتون بنویسین. به سرعت توی ذهنتون اون الگوریتم میاد و شروع میکنین به کد نویسی. میخوایم از یک بازی خیلی ساده، بازی حدس کلمه شروع کنیم. این بازی اینطوریه که کامپیوتر یک عدد رو فرض کرده و ما قراره حدس بزنیم که کامپیوتر چه عددی رو در خودش نگه داشته. خب مسئله رو بخونیم. نوشته الگوریتمی بنویسید که اعداد 1 تا 99 را تولید کند و پیش خود نگه دارد و ما حدس بزنیم چه عددی بوده است. خب من براتون الگوریتمش رو نوشتم. این الگوریتم اینطوریه که ما یه شروعی داریم. توی این شروع باید اول از داده‌های تصادفی بین بازه‌های 1 تا 99 کامپیوتر یک عدد رو برداره. و وقتی که کامپیوتر یک عدد رو برداشت و پیش خودش نگه داشت، حالا شروع میشه که ما حدس بزنیم چه عددی. ما هم به طور تصادفی یه عددی حدس میزنیم و اون عدد رو به کامپیوتر وقتی میدیم اجرا میکنه، یه عددی که ما حدس زدیم از جواب بزرگتر بود، کامپیوتر به ما میگه که عددی کوچکتر بگو و اگر کوچکتر بود کامپیوتر به ما میگه که عددی بزرگتر بگو و خب اگر هم که درست بود بهتون میگه که موفق شدی. خب میریم برای کد نویسی. من کدشو براتون از قبل آماده کردم که سریعتر پیش بریم. همطور که میدونیم برای اعداد تصادفی از کتابخانه رندوم استفاده میکنیم. ایمپورت، پس اینجا ایمپورت رندوم می نویسیم. حالا جواب کامپیوتر قراره از بین اعداد تصادفی از 1 تا 99 یک عدد رو انتخاب کنه و حالا حدس ما باید به صورت اینتیجر باشه و خب میگیم که input your guess. اینجا حدستو بنویس. و این دو نقطه هم که اینجا براتون گذاشتم مال اینه که خب فضای کدنویسیتون مرتب‌تر باشه و یادتون نره که یک عبارت استرینگ باید بین دابل کوتیشن باشه همیشه، وگرنه کدتون اجرا نمیشه توی فضای پایتون. میایم از حلقه وایل استفاده میکنیم. چرا وایل؟ چون وایل یک حلقه تکرار شونده است و خب مینویسیم این حلقه وایل تا وقتی ادامه داره که حدس ما با جواب ما برابر نباشه. بعد از ایف استفاده میکنیم. از شرط ایف میگیم که ایف اگر حدس ما بزرگتر از جواب بود برای ما پرینت کن عددی کوچکتر بگو. در غیر این صورت پرینت کن یک عدد بزرگتر. و خب اگر که عدد موفق شدی و جواب درست رو گفتی مینویسی پرینت میکنه یو وی. من اینجا براتون چند تا عدد رو گفتم. اول 90 رو دادم که به من گفته یه عدد کوچکتر بگو و بعد 70 رو دادم گفته یه عدد بزرگتر بگو و همینطوری ادامه دادم این چرخه رو. این چرخه تا زمانی ادامه پیدا کرده که من به عدد 79 رسیدم و عددی بوده که جواب بوده و نوشته you win. شما برنده شدین. اگه خوشتون اومد از این نوع ویدیوها برام حتما بنویسین، کامنت بذارین، لایک کنین تا من بتونم براتون بیشتر از این ویدیوها بگیرم. سوالی داشتین حتما بپرسین. خدافظ.